ببین، اولین چیزی که میخواستم در موردش ازت بپرسم کاری بود که در مورد تیسفون کرده بودی، که فکر میکنم مشهورترین کارت هم شد و خیلی هم این ور اون ور. من دیدم خیلی پیجای مختلف کارت رو گذاشتن، حالا چه انیمیشنش رو چه به صورت ایمیجش رو. این کار رو مثلا کی شروع کردی؟ چرا اصلا این کار رو شروع کردی و کی شروع کردی؟ ببین، کار تیزفون یه جورایی چیز بود. یه کاری بودش که دنباله اون اولین کارم که به اصطلاح توی این فازا شروع کردم، اولین کار چارتاقی نیاسر بود. یعنی یه کار اونم نمیم دیدی یا نه. اون دیدم آره. مثلا آره آره اون کاری بودش که تو دوره سربازی درست وسط خدمت من اونو مثلا همینجوری دلی شروع کردم به انجام دادن. خیلی هم مثلا جالب شروع شد تو ذهنم، قضیه روشن شد. ولی بعد یعنی اون چارتاق نیاسره که کارش تصویرش آماده شد تو اینترنت بود. حالا من مثلا همینجا هم اسم ببرم واقعا. سروش ترابی خب کارو دیدش اون چارتاق نیاسه رو و سروش بعد ترابی چیز کرد. کیه؟ سروش ترابی سروش کیه؟ ترابی ببین سروش ترابی چیز بود، آره دقیقا همین. سروش ترابی اون موقع اونم داشت دیلی کار میکرد و تا جایی که میدونم مثلا یه تیمی جور کرده بود از کسایی که علاقه دارن به این چیزای تاریخی. مثلا بهشون میگفت، اینا قبول میکردن و یه کمکی میرسوندن برای پروژه‌ای که فکر میکنم هم میخواستش روی یه بازی توتال وار میخواست اون به اصطلاح ماد چیزو انجام بده. اون ورژنای ایرانی رو میخواستش واردش کنه، حالا با اون کارهایی که توی یعنی اوپن سورسش انجام میدن فکر کنم، حالا من خیلی اونو نمیدونم. ولی اون کار همین چارتاقی نیاسه رو دید و مثلا شاید 3-4 ماه بعدش بود که من این کار رو آماده کرده بودم، سال 99 بود. و پیغام داد گفتش که آره مثلا خیلی کار تو خوشم اومد و اینا، میشه مثلا بیای با تیم ما باشی یه کمکی برسونی اینا. منم اون موقع چون تو خادم تو خدمت و مثلا دوست داره یه کار مفیدی انجام بده، ذره روزاش بی حاصل نگذره نسبتا، حالا با اینکه کارم میکردم من با بچه‌ها. ولی گفتم آره اوکی چی هستش و اینا. گفتش آره میخوای برای این پلتفرمی که حالا ما داریم توش کار میکنیم مثلا یه تاق کسرا برای ما نماشو درست کنی. که اون موقع برای من چیز بود، اون موقع برای من به نظرم خیلی زیاد میومد، یعنی حاجی اصلا کار کار سنگین میومد به دوم، نظر. کار دوم یه دفعه از چهارتاقی بپرید و تاق کسب. آره خب خیلی آره بعد از چه آره. و چجوری هم بود از این بابت که مثلا من با خودم قرار گذاشته بودم کارهای کوچیک کوچیکو شروع کنم برم جلو. مثلا چهارتاق نیاسر خب خیلی مختصر بود و خیلی نسبتا هم کوتاه چیز شد، به اصطلاح تموم شد. بعدش مثلا من میخواستم برم سراغ یکی از مثلا کاخهای کوچیکترهای ساسانی، مثلا کاخهای مختصرتر، مثلا سروستان و این چیز میزد. بعد سروش گفتش تاق کسرا، اون موقع هم گفتم او سروش این چیزا من خیلی مثلا تجربه الان ندارم تو این چیزا و اینا، که ولی نه تشویق کرد و دیگه مثلا با هم میبردیم کارو جلو. یعنی من همینجا حالا خودش نیستش ولی من دارم میگم. یعنی هی کارم حتی براش میفرستادم، اونم نظر میداد، منابع و هی پیدا میکردیم و اینا، تا اینکه تاق کسرا تقریبا درست شد. یه ذره بین مدل سازیش تا اون تصویر سازی رندر به اصطلاح آخرش یه فاصله هم افتاد. یعنی مثلا نزدیک 1 سال شد مدل سازی رو من انجام دادم. دیگه بعدش چیز کردم، دیگه بعدش رندرش رو مثلا نزدیک 7-8 ماه 9 ماه بعدش رندرها رو انجام دادم دیگه. با یه حالتی هم که مثلا چون نمیخواستم فقط عکس رندر خالی رو بذارم، هی شروع کردم حتما یه زاویه هایی که بیام نصف مثلا الانش رو با نصف رندرش کنار هم دیگه باشه انجام دادم. و
بعدش چه اتفاقی افتاد؟ بعدش اتفاقش اینجوری بودش که تصاویری که خب من تو پیجم میذاشتم اون موقع، به اصطلاح انتشارات سایان دید کارو، مثل که حالا مثلا براشون فرستاده بودن یا اصلا خودشون دیده بودن و اینا دیگه. انتشارات سایان هم به این پیغام دادن، گفتن که مثلا میتونیم استفاده کنیم از این چیز یا نه، از این تصاویر کاغ کسب شد. که خب منم خیلی خوشحال شدم دیگه، یعنی جایی بود که میتونستش یه خودی نشون بده، دیده بشه بهتر، مثلا تو کتاب چاپ بشه. دیگه اونطوری شد دیگه. اونا هم یه دونه تصویر رو برای اونا آماده کردم، یعنی اون تصویرهایی که قبلا رندر رو داشتم ولی با یه زاویه جدیدی براشون آماده کردم که دیگه توی کتابم چاپ شد. اون موقع تو کتاب چیز بود، تو کتابی بودش که یه جورایی پیش درآمد یه مجموعه جلد الان ایران باستانشون و ایران بعد از اسلامه. پیش درآمد اون بوده، احتمالاً مثلا دستگرمی باشه. ایران در عصر امامان اسمش، یعنی اون 200 سال اول بعد از اسلام رو مثلا میخواستن کتابشو چیز بکنن. انطباق کارت من تیسفون رو که نگاه میکردم، انطباق مدلی که کار کردی با اون چیزی که باقی مونده خیلی دقیقه. معلومه که خیلی سر این وقت کشی، چون از لحاظ پرسپکتیو هم که حساب بکنی عکس وقتی از یه بنایی گرفته میشه، خب چون مثلا شما وقتی طراحی میکنی اون حالت پرسپکتیو با نمیدونم فوکال پوینت دوربین اینا خیلی خیلی پیچیده میشه، خیلی کار سختی میشه. این معلومه که خیلی وقت گذاشتی روش. ببین چیز بود، یه ذره هم یه روزای نسبت اون کارهایی که اونجوری انجام میدادم، یه ذره هم یه روزای کلا سختی هم بود تو زندگی. یه ذره اون باعث چیز میشد، باعث یعنی اون اعصاب راحتی آدم هم میشد. و اینم با خودم فکر کردم دیگه، گفتم که اینو که دارم انجام میدم اگه بخوام همین جوریش بذارم، چون خیلی موقع در مورد این بازسازی‌های تاریخی ما مثلا دیدیم، مثلا من میدونم شما میدونی که طرف چقدر زحمت کشیده، تحقیق کرده، مثلا سعی کرده که تا جای ممکن کار شبیه در بیاد به چیزی که مثلا اون موقع بوده. ولی مثلا یه سری از مردم حقم دارن و خب شاید با دیده مثلا انتقادی هم نگاه میکنن، یا مثلا اول اون تصورشون یه ذره سخته از چیزی که الان خرابه رو میبینن، بگن این واقعا آخه این شکلی بوده. برای همین من تا جای ممکن تلاش کردم توی اون کارهایی که داشتم پست میکردم دقیقاً انطباق بدم روی چیزی که الان باقی مونده با اون چیزی که بوده. یعنی یه قسمتش اصلا سر همین بود. بماند که حالا آدم چرا دروغ بگه، یه مقدارم همیشه توی اون انطباق دادنه تو فتوشاپ هم یه سری کارهایی میشه کرد دیگه. یعنی عکس واقعی و من یه جایی خیلی تلاش میکردم پرسپکتیوش شاید مثلا یه جاهایی یه مقدار بازم به خاطر اون فیلد آف ویو و اون پرسپکتیو که عمقش و اینا یه ذره خب همیشه تو دوربین مدل سازی ممکنه تفاوت کنه. تو فتوشاپ هم یه ذره آدم خب یه ادیتایی میکنه که عکس واقعی روی مدل سازی قشنگ فیکس بشه دیگه. بشین. آره از اون بابت. خب اگه یه لحظه برگردیم یکم، تو اون سالی که شروع کردی که گفتی سرباز بودی و اینا، اصلا حالا کارهای آقای میثم کشاورز عزیز رو که خب من دیدم و خب خیلی هم هست، ولی اصلا کلا این بازار نگم این عرصه کلا چقدر جذابیت داشت، چقدر فعال بودن آدم‌ها توش، اصلا بود کسی یا نبود؟ حالا خوبه دقیقاً اسم بردی و من حالا میخواستم تو دوره مثلا بعدیه دیگه بگم که اسما رو آدم بیاره. ببین واقعا میتونم بگم که کسی که تو ایران اقلا من میشناسم اصلا این کار رو شروع کرد و تا ابد باید ازش تشکر کرد که با این کیفیت خیلی خوبم شروع کرد، آقای کشاورزه، آقای میثم کشاورزه. که ببین مثلا تو کارهای خارجی یه کاری چیزایی از ایران خب درست میشد، از مثلا تخت جمشید هم اول بیشتر یا شروع یعنی فوکوس کرده بودن روش. یادمه که مستند چیز اومده بود، فکر کنم مستند
شکوه تخت جمشید بود برای آقای فرزین رضاییان فکر کنم. من اون موقع مثلا دبیرستانی بودم، فکر کنم مثلا به زور با اینترنت دایلاپ و اینا تو اینترنت میگشیم مثلا عکسای این بازسازی ها رو ببینم، بعد مثلا آدم مثلا کف میکرد که اوه مثلا چجوری اینا رو درست کرده. اون موقع مثلا سالای فکر کنم 2006 7 اینا بود اصلا اون کار رو انجام شد. همین آقای میثم کشاورز بود. دیگه بعدش هم دوباره مجموعه دیگه بود که هفت رخ فرخ ایران بود که دوباره آقای فرزین رضاییان فکر کنم انجام داد که اونم دوباره سرتیم اون بازسازی ها همین آقای میثم کشاورز بود. و یعنی ساختمونای اصلی تری از کل تاریخ ایران رو انجام داده بودن دیگه تا ساسانیان و بعد اسلام و اینا. میگم یعنی حالا جالبیش اینجاست آقای میثم کشاورز رو هم من ازش خیلی تشکر کنم، حتی توی یه چیز من ازش کمک گرفتم. یادم چارتاقی نیاسه رو که انجام میدادن از سر اون ذوقم براش میفرستادم، حتی تو زمانی که نصف کاره بود. ایشون خیلی هم تشویق کرد، خیلی مثلا نظرات خوبی داد، مشاوره داد. همون موقع مثلا سال 99 بود داره دیگه. و اینجا اسم کسی دیگر هم بیارم کسی که ازشون مشاوره میگرفتم، آقای حسن نوزادیان بود. از هنرمندای خیلی کار درسته، مخصوصا توی همین طراحی‌های تاریخی خیلی خوب کار ببخشید جالب میکنه. شد این که گفتیم، من هم از آقای نوزادیان وقت گرفتم که باش همینطوری صحبت بکنم، هم از آقای کشاورز. این دو تایی که گفتی چقدر جالب شد این که گفتی. خب آره بعد آره دقیقاً چارتاق نیاسه رو حتی بیشترم از نوزادیان من مشورت میگرفتم، براش میفرستادم، چون یه سری کارهای مثلا کمیک استریپ انجام داده بود اون زمان در مورد مثلا دوره ساسانی و اینا بود. خیلی بناهایی که از دوره ساسانی رو میکشید خیلی اون حس و حال خیلی خوب رسونده بود و من مثلا کسی که واقعا تونستم ازش بپرسم مثلا خودش بود. بعدش هم مثلا رفتم سراغ میثم کشاورز وقتی یه ذره کار مثلا سر و شکل گرفته بود و آبرومندانه بود، برای آقای میثم کشاورز هم فرستادم. ایشون هم مثلا لطف داشت، گفت مثلا این کارو بکن اون کارو بکن بهتر میشه. ببین اینا بودن دیگه، این افراد بودن که اون موقع تو ایران اصلا این کارو شروع کردن. توی خارج از کشورم اگه اسمو درست بگم یعنی یادم باشه، آقای فکر کنم کوروش افهمی بود یه همچین چیزی، یه سایتی بود به نام perspolice3d.com، هنوزم هست، صفحه پس‌زمینش آبی بیشتر فضاش. اونا داشتن توی به اصطلاح اروپا داشتن بازسازی‌های مربوط به تخت جمشید انجام میدادن که یه جورایی موازی بود با کارهای آقای کشاورز. مثلا تو یه سری مدل تیپ مثلا برای میثم کشاورز رو من خوشم میومد، تو یه سری جاها اگه بابتایی برای اونا رو بیشتر خوشم میومد. اونا مثلا مخصوصا رو چیز خیلی کار میکردن، روی رنگامیزی‌های به اصطلاح شاید اون تزیینات. رنگامیزی. آره الان مثلا ما خب همیشه این مدل تزیینات رنگ و با رنگ و خب الان شاید زیاد تو ذوق و قریحه ماها نیست، ولی اون زمان اونا تو بازسازی‌هاشون آوردن و من اولین بار گفتم که اوه مثلا این واقعا رنگی بوده، مثلا تمام اون حجاری‌های تخت جمشید و اینا اومده بودن رنگیش کرده بودن. مثلا تو کار آقای میثم کشاورز خب زیاد رنگ توی مثلا حجاری و اینا اون موقع نبود. فکر کنم کار اونام بعد از میثم کشاورز بود اگه اشتباه نکنم. میگم دیگه آدم این مدل‌های مختلف رویکردها رو به بازسازی‌ها میدید خیلی تاثیر خوب داشت. و آره یکی از چیزایی هم که حتی رو من تاثیر گذاشت روی همین حتی گچبری که تو تیسفون انجام دادم، یعنی خیلی سعی کردم رنگ بزنم به ساختمون. حالا حتما اون چیز کلاسیکی که همه فکر میکنن همه چی گچ سفید بوده و رنگ خشت بوده اینا، نه خب قشنگ رنگامیزی بوده. خیلی چیز کردم دیگه، یعنی خیلی اونا بهم کمک کرد مدلی که یه فکر میکرد. چیزی چند سال پیش بی بی سی کالچر یه مقاله‌ای داده بود بیرون، البته نمیدونم حالا برای چی، یعنی در جواب چیزی بود یا نه، ولی یه چیز جالبی که نوشته بود توش این بود که توی بازسازی‌های باستانی
یک چیزی وجود داره در مردم و اون مخاطبی که در حقیقت بازسازی رو میبینه به نام کروموفوبیا. به این معنی که اگر شما در حقیقت رنگ رو زیاد استفاده بکنید، مثلا فرض کنید تو همین برنامه مثلا تیسفون یا گاه‌های ساسانی، اگه رنگ رو به اون شدتی که در حال بنای اصلی میتونسته باشه، چون من یادم یه بار من تو با هم صحبت می‌کردیم، تو من گفتی که آقا رنگ این تزیینات رو میتونی زیاد بکنی، اون تزییناتی که در اختیار من گذاشتی. من هیچ دستم میلرزید برای اینکه کار کنم، چون این مقاله نوشته بود که ذائقه عمومی مردم از جای باستانی همون حالت سنگی، همون تک رنگ بودن، همون خشک بودنه و اگه تو بیای زیاد رنگ و اینجا سعی بکنی که شبیه اون بنای اولیه تزیینات رو در بیاری، بازخورد خیلی خوبی نمیگیری از مخاطبی. تو مثلا همچین بازخوردی داشتی؟ تا من همیشه بازخوردم البته برعکس بود، یعنی همه به من گفتن تو چقدر بیرنگ و لاب کار می‌کنی، به خاطر ناتوانی، نه اینکه بلد، یعنی ندونم ولی بلد نیستم اجرا کنم. ولی تو بازخورد چی بوده توی مثلا؟ ببین من چیزی که دیدم خب خوششون اومد دیگه. حالا من یادم میاد مثلا، یعنی آدمی هم مثلا که دوست دارم بگم، یعنی الکی نمیخوام بگم نه من خودم به چیز خودم فقط کار انجام دادم، نه اونجوری نیست. یه سایتی هم هست اگه اشتباه نکنم، یه آنتیک همچین چیزی داره، آنتیک آرکیتکچر همچین چیزی داره. نقاشیه، یعنی مدل سازی نیست تا جایی که میدونم، شاید هم دیده باشی. یعنی معلومه که مثلا حتی شاید رو کاغذ کار کردن. تو سایتش میان از همه تمدن‌ها این ساختمان‌های باستانی رو نقاشی میکنن، طراحی میکنن. آره یه ذره مثل کاغذ نقاشی کهنه است، یه ذره چیز داره، میفروشن در حقیقت، فروشی هم هست، چیز آثارشون آره کیفیت خیلی همیشه ازش در دسترس نیست تو سایتش. یکی از چیزهایی که منو بیشتر روی این قضیه خب هول داد دقیقاً اونم بود. یعنی من ازش یه طاق کسرایی داشتشون که اومده بود تو طاق کسرای گچبریای به اصطلاح طاق بستان و دقیقاً با همون فرشته ها و دقیقاً با همون حتی نقش وسط که خسرو پرویز هست حالا میگن و مثلا اهورامزدا و آناهیتاه، اینا رو دقیقاً آورده بود توی طاق کسرا پیاده کرده بود رنگی و همون مثلا خیلی تو دید من چیز داشت، خیلی تاثیر داشت که آره بابا واقعا این پر گچبری بوده. خب این کاخ مثلا معماری ساسانی هم همینه و گچبری هم گچبری سفید نبوده، چون توی همه مقالات و پژوهش‌ها اصلا الان دیگه خب پره که دقیقاً حتی چه رنگایی پیدا شده اونا هست. و من خیلی تلاش کردم که بیام مثلا یه ورژن خیلی پخته تری هم حتی از اون نقاشیه انجام بدم. ولی خب حالا به دید من اونی که در مورد اون مثلا نقش برجسته بزرگ خسرو پرویزه که داره از اهورامزدا حلقه میگیره و آناهیتا هست، اونا تو اونو من زیاد برای خودم قبول نداشتم که مثلا تو اون طاقه به اون بزرگی، اون تصویر به اون بزرگی یا اینا نقش کردن، اونجوری نبود. من یه جور دیگه استفاده کردم، نقش گذاشتم وسط طاق. ولی مثلا اون فرشته ها رو گذاشتم دیگه، گچبریای مثلا مستقیم، همون درخت زندگی که طرفین چیز هست طاق بستان هست و گذاشتم توی چه ها گذاشتم و سعی کردم رنگی باشه. خب یه چیز جالبی که الان گفتی اینه که مثلا خب منابع وجود داره، همه منابع هم همیشه یک شکل و یک تزیین و یک ابعاد و حتی در مورد برنامه‌شون، ولی یک جایی به این کار به این میرسه که تو خودت باید تصمیم بگیری. یعنی مثلا الان که اون نقشی که مثلا توی از طاق بستان کمک گرفته بودن برای تیسفون استفاده کردن، به دلت ننشسته به اون ابعاد و به اون چیز و اینها. چه جاهایی یه همچین کارایی رو به خودت اجازه میدی که بکنی که اون به قول حالا مترجم پایبند به متن و پایبند به اسناد و نوشته ها نباشی و بعد یه چیزی به اون جوری که به ذهن خودت میاد، اون چیزی که به نظرت میاد منطقاً میتونسته وجود داشته باشه، چقدر به خودت اجازه میدی؟ چه جاهایی به خودت اجازه میدی این کار بکنی؟
ببین این تجربی هم بود یه ذره توی اون نیاسر، چهارتاق نیاسره. من یه مقدار تخیلی ترم کار کردم. یعنی مثلا اولین کار بود و اون موقع هنوز مثلا 5 سال پیش بود، 6 سال پیش بود، هنوز اونقدر من ریز نشده بودم رو این که حتما بیام چیز بکنم، یعنی حتما عین به عین چیزی که بوده رو بخوام بسازم. از خودم یه سری تزییناتی و حتی روی مثلا گچبری‌های روی بدنش گذاشتم که خب الان اگه مثلا بخوام انجام بدم ممکنه با خودم اینجوری باشم که آقا واقعا اینجوری بوده یا نبوده، یا مثلا من خیلی زیادتر رنگ و لعاب بهش دادم. ببین یه تعادل داره دیگه، یعنی یه جایی هست هم بر اساس اون معلومات تاریخی که آدم حالا خیلی باید تصویر زیاد هی ببینه، یعنی انقدر آدم باید وقتی تو این کار هستش بهترین چیز اینه که تا جای ممکن همش چشم باید بچرخه. حتی توی مثلا بازسازی‌هایی که میکنن از روم، از مصر میکنن، از یونان میکنن، الان هم آدم میبینه اونا هم روی کرداشون میره دیگه سمت این قضیه. یعنی کم کم میبینی بناهای رومی رو خیلی رنگ و رنگ درست میکنن، یعنی از اون فاز سفید مرمری و اون از اشتباه بود دیگه، خب همه چیزا رنگ میشد تو اون زمان، از اون فاز اومدن بیرون. اونی چیزی هم که بگم مثلا مربوط میشه به خودم که مثلا یه چیزی رو واقعا سلیقه‌ام میکشه یا نه، بازم میگم من سعی کردم سلیقه‌ام بر مبنای این باشه که اون دانسته تاریخی تاییدش کنه. یعنی سلیقه‌مو فقط چون سلیقه است نمیذارم تو کار. مثلا اونی که اون نقش بزرگ شاه و اون خدا و اون ایزدا باشه توی طاق کسری، بر اساس معلومات تاریخی من تقریبا میدونم درست نبوده، چون توی مثلا آثاری که حتی از دوره مسلمونا، دوره اسلامی هستش و کسایی که میدیدن طاق کسری زمانی که آبادتر بوده توی نوشته هاشون آوردن، مثلا گفتن که نقش خسرو انوشیروان زیر طاق بوده، ولی در حالتی که هم بر تخت نشسته و هم مثلا داشته فتح میکرده فکر کنم شهر انطاکیه رو، یعنی یک پیروزی یک جنگی و شاید مثلا یه چیزی شبیه دوتا صحنه شکارگاهی که توی طاق بستان هست طرفینه، انگار یک همچون چیزی توی طاق کسری بوده مثلا رو دیواره هاش. ولی خب اون موقع من محدودیت داشتم، واقعا نمیتونستم اون رو اجرا بکنم روی داخل طاق، ولی اینو میدونستم که پس اون چیزی که تو طاق بستان اون نقش وسطه اون نبوده، چیز دیگهش بوده، یعنی خیلی نقش‌ها ریزتر، پرکارتر و تو دید انسانی‌تر هم بوده. برای همینه که مثلا اونو گذاشتم کنار، ولی مثلا فرشته هاشو گذاشتم. حالا جالبه که تو گفتی که آقای کشاورز و آقای نوزادیان بهت کمک کردن. من اولین کارم وقتی داشتم در حقیقت خیلی جدی زیگورات رو داشتم کار میکردم، مثلا خود بنا 4 ماه طول کشید بود سازیش. بعد معبد اعلی من مونده بودم که این چه شکلی میتونه داشته باشه، هرچی هم این طرف اون طرف سرچ میکردم، حتی یه سری از مثلا موقع توییتر اومدم نوشتم که آقا اگه کسی ایده ای داره تو این زمینه، حالا با یه عده‌ای که در ارتباط بودم اونجا از آدمای مرتبط، کمک خواستم ازشون که مثلا چه اشیایی تو معبده، چه شکلی میتونه داشته باشه، با یک کسی که حالا اسمشو من نمیارم برعکس تو، که کتاب داره در مورد زیگورات، یکی از کتابای خیلی معروف زیگورات رو داره. با ایشون شروع کردم نامه‌نگاری و گفتم که ببین من مثلا این کار کردم، این تا اینجا اومده، و کمک کرد بهم، گفتش که مثلا این اتاقا رو داشته، این کاربردها رو داشته، ولی به من گفتش که شما به معبد اعلی وارد نشو و همون شاتو از بیرون مثلا اگه میخوایم نشون بدی از بیرون نشون بده. یعنی به یه جوری من خوردم به بنبست، چون دوست داشتم که مثلا به من بگه که خب اوکی توی معبد میتونه این باشه، این باشه، این باشه، این باشه، ولی خب متاسفانه کمکی نشد. من همونطور که میگی چشم باید بچرخه، من داشتم این برنامه رو نگاه میکردم، یه معبد آشوری پیدا کردم که حالا به یه نوعی حداقل همسایه هم بودن، اگه نگیم خیلی با هم تبادل فرهنگی داشته باشن. و مثلا 4 ماه وقت گذاشته بودم، خود زیگورات رو آماده کرده بودم. فکر کنم معبد اعلی رو
7-8 ورژن مختلف کار کردم و به دل خودم هیچ کدوم نمی‌نشست و به نظرم میرسه که این جای مناسبی واسه این شوشیناک نیست مثلا. یعنی انقدر این پروسه حسی شده چون اون اسکچ هم که پیدا کردم از یه معبد آشوری خط بود، یعنی هیچ رنگی نداشت، هیچ مثلا چیز مشخصی نداشت مثلا بگم میتونم تزئیناتش رو بفهمم و اینا. ولی تا این پروسه شاید بگم از اون بازسازی که خود بنا برا من طول کشید، این پروسه بازسازی معبد اعلی به شدت برای من لذت بخشتر بود، به خاطر اینکه منو میبرد توی فضا و مثلا انگار که مثلا تو زمان داری سفر میکنی، بعد میری میخوای ببینی که خب آیا مثلا اگه من یه ایلامی بودم آیا یه همچین معبدی با یه همچین ابعادی منو شگفت زده میکرد در حدی که بگم این پس این خدای واقعی همین اینه. میدونی چی میگم؟ خیلی این پروسه جذابی بود برای من. بعد از اون راستش یکم به خودم بیشتر اجازه دادم که از حس و حال و تخیل خودم استفاده کنم، چون واقعیتش اینه که من باستانشناس نیستم، خیلی هم فکر نمی‌کنم در دنیای باستانشناسی کاری که من میکنم مثلا به طور کلی جدی گرفته بشه یا دیده بشه. بیشتر یکم حالت خودخواهانه تر به این سمت قضیه نگاه کردم که خب به من چی حال میده، من چه جوری میتونم با این از دنیای روزم فرار کنم. حالا یه ذره بریم از این داستان بیرون‌تر. تو کاراکترم خیلی ساختی. این کاراکتر سازی رو چرا شروع کردی و چه حس و حالی داره ساختن یک کاراکتر؟ ببین کاراکترم یه جورایی در دنباله چیز شد، تو دنباله اون به اصطلاح من خب قبلا طراحی میکردم دیگه، یه زمان اگر تو پیج ببینید مثلا کمیک استریپ هم من خیلی کار میکردم ولی خب بعدا دیگه گذاشتمش کنار برای اینکه هم دیدم که زیاد فایده نداره کمیک استریپ کار کردم. ببین من کاراکتری میکشیدم و خب خیلی هم تخیلی میکشیدم خیلی جاها. چرا مثلا بانک تصویری ذهنم مثلا غنیه نسبتاً از چیزهای تاریخی، ولی اینجوری آره ولی خب اصلا هیچ وقت تو بنده نبودم که این واقعا چیزیه که اون زمان بوده یا نه. من با این انتشارات سایان که خب داریم کار میکنیم، حالا به خاطر اون قضیه طاق کسرا و اینایی که گذاشتن توی انتشارات تو چاپ کتاب گذاشته شد، اون هیچی، اون اصلا تموم شد. ولی خب ارتباطمون با انتشارات، یعنی با مدیر انتشارات هم آقای کفاش هم خب من چیز داشتم، صحبت اینا میکردم. رسید به یه دوره‌ای که سال پیش میشد. آره انقدر آخه اتفاقات مثلا هوش مصنوعی افتاده توی این 1-2 سال، آدم بعضی موقع میمونه که این چند سال پیش بود. البته نه 1402 بود، 1402 بود و این قضیه هوش مصنوعی دیگه شروع کرد به خیلی فراگیر شدن، میدجرنی، و بعدن من یه سایت دیگر رو پیدا کردم، حالا چند بارم خیلی هم استوری گذاشته بودم براش، به نام نیو آرک، که یه چیز عجیبی داشتش که دیگه شما خودت اسکچ رو میکشیدی میدادی به سایت اون هوش مصنوعی و اونو رندر میکرد. یعنی اینجوری نبود که مثلا مثل میدجرنی تایپ کنی اون بهت هر جوری که دلش خواست به تو چیز بده، کاراکتر رو بده. این منو سر ذوق آورد، اون کارهایی که قبلا مثلا خیلی اسکچ میزدم و توی این سایت گذاشتم و خروجی میگرفتم و هی استوری میکردم. از شانس بسیار خوب توی این یکی از این استوریایی که من هی زیاد استوری میذاشتم از این کارا مثلا با ذوق زیاد، یه عزیزی به نام آقای حسن ریاحی استوری منو چند بار ریپلای کرد، همیشه هم میخندیم در موردش حرف میزنیم، و خیلی ایراد گرفت از این کار، خیلی ایراد گرفت. مثلا با اینجا اینجوری نیست، این سرباز هخامنشی فلانجاش اونجوری نیست، این کلاهو نمیذاشتن، نمیدونم این شمشیر رو دست نمیگرفتن، چیزایی که من خیلی همیشه تو بندش نبودم واقعا. این دیگه باعث شد که
گفتم آقا من بعد ایرادایی که میگیره بهش هم گفتم حسن من یه جا فهمیدم که ایرادایی که میگیری یعنی خیلی بلدی، بعضیا نه، یه ایرادایی میگیرن حالا ببخشید حالا نسبت میفهمی که داره همینجوری یه چیزی میگه، خب اصلا جدیش نمیگیره آدم خود بخود. ولی مثلا من ایرادای حسن ریاحی رو نتونستم ازش بگذرم. گفتم آقا خب بگو نظرتو بگو، اینش چجوریه؟ گفت اینجوریه. یه بازم یه ذره بیشتر صحبت کردیم، بعد گفت آقا اصلا میخوای من برات اطلاعات مثلا بانک تصویری، بانک تاریخی بهت بدم، مثلا فلان شخص رو انجامش بدیم بریم جلو. گفتم آره خب چرا که نه، منم مثلا یه ذره منسجم‌تر هم کار میکنم و اینا، کار مثلا به یه حدی میرسی که قابل قبول باشه. دیگه هیچی، تصمیم گرفتیم به یه تاریخی، مثلا یه بازه تاریخی ایران هم حالا چی مثلا فوکوس کنیم. مثلا دیدیم که علاقه داریم روی بخش چیز دوره هخامنشی وسطش، به اصطلاح مثلا دوره اردشیر دوم و اون اتفاقایی که داره برای جانشینی یعنی جانشینی پدرش که میفته خودش پادشاه میشه. و یه سردارم دارن که اون موقع هخامنشی به نام تیسافرن و اینا ساتراپ بودن اینا. گفت آره میخوای ساتراپ مثلا تیسافرن رو انجام بدیم؟ گفتم آره چه بهتر. ما خودمون همینجوری دلی شروع کردیم این کار رو انجام دادن و بعد به یه حدی رسید من یه ذره دیدم که واقعا داره قابل قبول میشه، یعنی کاریه که با کیفیت داره میشه نسبتا. همینجوری فعل بداهه من دوباره مسیج دادم به چیز، یعنی فکرم افتاد به آقای کفاش انتشارات سایان، چون میدیدم که دارن تاریخ ایران رو داشتن تدوین میکردن و انجام میدادن، میرفتن جلو استوری میکردن. من گفتم که آقای کفاش این کاره مثلا نصف نیمه است، داری همچین کاری میکنیم، ممکنه مثلا به دردتون بخوره یا نه توی انتشارات و اینا. دید و حالا خدا رو شکر گفت باحاله و خوبه و اینا، تکمیلش کن. تکمیل کردیم. بعد دیگه توی بازه محدودی البته ما وقت داشتیم دیگه، مثلا 5 ماه وقت داشتیم، 4 ماه وقت داشتیم دیگه. توی اون 4-5 ماه مثلا یه سفارش 5 تا شخصیت رو داد، اگه اشتباه، آره 5 تا. دوره ایران باستان شد که هر دوره تاریخی یه نفر، یعنی سورنا و تیسافرن و ملکه ناپیراسو و 2 تا شخصیت مادی، یعنی پادشاه مثلا هوخشتره و یه گاردش به اصطلاح، و همین شد دیگه. 5 تا شدن، 1 2 3 4 5، آره، و تیسافرن دیگه اینا خب تو کتاب چاپ شد و بعدش هم به خاطر حالا جلدهای بعدیش که بعد اسلامر هم ما ازشون سفارش رو گرفتیم، یعنی خیلی یهویی شانسی شد. حالا میگم جالبه که کلا بهت بگم، من اینجا یکی از دوستان خیلی عزیزم کتابای ایران باستان سایان رو داره و من رفتم لمس کردمش، به قول معروف چی میگن تبرک که گرفتم از کاراتون، دیدم و کلی هم پوز دادم که من با دوستانی که دارن زحمت این کار رو میکشن دوستم. از این 5 تا شخصیت خودت با کدومشون بیشتر حال میکنی؟ ببین اول از همه اون سر تیسافرن رو شروع کرده بودیم. من هنوز تیسافرن رو خیلی دوست دارم. نمیدونم چرا، اولین کارم هست و اتفاقا خیلی هم بیشتر توش هنوز ایرادات فنی هست، خیلی زیاد، یعنی خودم با چشم خودم میبینم، حتی حسن هم میبینه، میگیم ایراد زیاد داره. ولی تیسافرن رو خیلی دوست دارم. ولی اونیو که از همه بیشتر با ارزش میدونم تو مجموعه، خود ناپیراسو ایلامی رو خیلی دوست دارم. اتفاقا یعنی منم واقعیت بهت بگم از همه اونا بیشتر ناپیراسو رو دوست دارم و خیلی آره، حس عجیبی دارم بهش. ببین آخریشون هم بود، یعنی اونم به زور قبول کردیم برای اینکه خیلی وقتشون کم بود و این کارم خیلی چیزه. حالا من یه نکته رو فقط سریع بگم، ببین حرف از هوش مصنوعی میشه، اصلا اینجوری فکر میکنم حالا کسایی که نگاه میکنن من یه طرح میزنم میدم به سایته و این خروجی داد، نه اصلا میگم یه راهکاری و من و حسن تونستیم به اصطلاح اختراع کنیم توش، یعنی سرعت داد فقط هوش مصنوعی، یعنی بیس اسکچ لباس و اون فیگور رو، چون سخت آدم بخواد سریع بکشه دیجیتال پینتینگ بکنه. من خیلی هم آدم دیجیتال پینتینگ دیگه نیستم، قبلا دوست داشتم باشم ولی دیگه دیدم حوصله‌شو ندارم واقعا.
به عنوان دید یه آدم معمارطور به سایتش نگاه کردم. یعنی مثل اینکه شما میای مدل سازی میکنی، یه موتور رندری هستش که برات اون مدل سازی رو رندر میکنه. من اونو اینجوری دیدم، یعنی بیس اولیه اون کاراکتر رو بکشی بگی این مدلی میخوام باشه ها، بعد بدی اون یه چهره ابتدایی میده با یه فیگور نسبتاً مثلا قابل قبولی که ولی اونم خیلی ادیت میخواد. منو اما اصلا به یه میخواستم چیز انداخت. اتفاقا ببخشید من میونه کلمات میپرم، اتفاقا میخواستم همین رو ازت بپرسم، چون تصور غالب اینه که شما میری به هوش مصنوعی میگی که من اینو میخوام، اونم همینطوری درست. این که میگفتی من میرم ادیت میکنم و اینا باز از توسط خود هوش مصنوعی ادیت انجام میشه یا نه دیگه این انجام ببرش دیگه خودت و فتوشاپ و این داستانا؟ ببین یه روند جالبی هم هستش، یعنی من و حسن همیشه با هم صحبت میکنیم چون قشنگ ما همکاریم دیگه، تو این پروژه سفارشی گرفتیم دیگه. یعنی هر چقدر که من واقعا صاحب اثرم، حسن هم واقعا صاحب اثر، چون اگه ایشون نباشه اصلا من نمیتونستم، یعنی اونقدر دانسته تاریخی اونقدر بزرگ نیست بتونم اون کار رو انجام بدم. ببین یه روندی داشت از اول، اون تیسافرنه که اولی بود خیلی وابسته بودم و ذوقم داشتم برای هوش مصنوعی. یعنی من قطعه به قطعه اعضای بدنش رو نمیدونم تجهیزاتش و زیورالاتش و لباسش رو من میکشیدم و با اون سایته و اشتراکش هم میخریده بودم دیگه، خروجی میگرفتم تو فتوشاپ اینا رو کولاژ میکردم. یعنی ریز به ریز رو جدا جدا خروجی میگرفتم، ادیت میکردم با فتوشاپ یکی بشه، یعنی یه تصویر بشه. ما هرچی اومدیم جلوتر یه ذره دیدم که من راضی نیستم وابسته باشم به هوش مصنوعی. یعنی دیدم آقا یه موقعی اومد و مثلا این سایت بسته شد یا اصلا دیگه کار نکرد تو ایران، نمیشه که کار تعطیل بشه که. ما هی کم کم رفتیم به سمت اون تکنیک رو میگن بس فکر کنم فوتو بچینگ میشه، یعنی کولاژ بیشتر با عکس واقعی. یعنی ما هر چی اومدیم توی این کارا جلوتر رسیدیم به این که فقط فیگور اولیه که طرف مثلا انگار ببخشید مثلا یه لباس زیر فقط تنشه، خب فقط مثلا یه لباس ساده مثلا پارچه‌ای تنشه با یه فیگور خاص. بقیه شما دیگه رفتیم هی بیشتر سمت فوتو بچینگ، مخصوصا یه وسواسی تو ما شکل گرفت اینکه تا جای ممکن همه چیز دقیق باشه، چون خب میدونی این جنس تصاویر از جنس تصاویر سرگرمی نیست. یعنی ما خواستیم برای کتاب تاریخی دایره المعارف کار میکنیم که تا جای ممکن حتی آبجکت ها واقعی باشه. هر چی گذشته ما اومدیم جلوتر از اون هوش مصنوعی فاصله گرفتیم، کما اینکه اصلا من میتونم بگم 5 ماه شاید 5 ماهه که یعنی از زمستون سال پیش من دیگه اشتراک اون سایت رو نخریدم. یعنی فقط رسیدیم به این که یه فیگور اولیه رو خروجی بگیریم و بعد دیگه کم کم شمشیرش رو نمیدونم زرهش و اینا رو بگردیم توی یک دریای اینترنت، اون مثلا اون زره رو بیارم، بعد حالا با یه ابزارهای حالا با فنای فتوشاپی آدم اینو زاویه بده بهش روی اون کاراکتر بشینه. یعنی اصلا دیگه از میتونم بگم از 2/3 آخر کارای این مجموعه شخصیت ها واقعا اصلا نمیتونیم بگیم کار هوش مصنوعیه. چون اصلا الان میدونید هوش مصنوعی ها رو اصلا انجام میدن، میدونی خب مردم هم ذوق دارن ها که این کارایی دارن زیاد انجام میدن ها، ولی خب 70% واقعا تخیله. یعنی اصلا میگیم آقا این کجاش هخامنشیه، این کجاش ساسانیه، اصلا این چیه، اصلا یه چیز خشلفتی رو در میارن میگیرن آدم میدونه. دقیقا درست میگی. توی صورت وقتی که داری صورت کاراکتر رو ایجاد میکنی چقدر نگاه انسانی هم داری بهش؟ یعنی دیگه این چون مثلا خب بنا همچنان مصالح ساختمانیه، میدونی چی میگم، لباس حتی باز تکسچر نمیدونم، ولی وقتی صورت یک کاراکتر رو داری کار میکنی آیا هیچ کانکشن اضافه تری هم پیدا میکنی باش؟ و بعد اینکه در طول روز مثلا آدمای مختلف و این طرف و اون طرف میبینی، یهو پیش خودت مثلا تا به حال شده که بگی این مثلا این چیزا این شبیه ناپیراسو بود رد شده.
ببین دقیقاً یکی از مثلا مخصوصا چیزایی که همیشه من تو ذهنم دارم این بود که یعنی حسنم با من خب تقریبا هم عقیده است. خیلی ما رو چهره ها همیشه وقت گذاشتیم، یعنی تا جای ممکن توی این شخصیت رو تلاش کردیم که هم اون مایه های ژنتیک مثلا حالا نژادی که اون زمان داشته، نه اینکه حالا بحث نژادی کنیم و نه، ولی خب استناد تاریخی دیگه، خیلی بهش توجه کردیم و من خیلی تلاش کردم که حتی یه جاهایی با خود دیجیتال پینتینگ، یعنی حالا با اون اگه چیزی از نقاشی بلد هستم و توی فتوشاپ مخصوصا تو چهره کار کنم که چهره اون چهره مصنوعی مثلا هوش مصنوعی اصلا نباشه. یه جاهایی مثلا شده از یه سری چهره‌های خاصم یه کمک‌هایی گرفتیم توی تصاویر که یه حال و هوایی داشته باشه. و مثلا توی ناپیراسو خیلی جالبه، ببین خب ما خیلی یعنی مدرک باستانشناسی خیلی سفت و محکم نیست که حتما ناپیراسو مثلا خالکوبی داشته. خب ولی چون میخواستیم اون حال و هوای اون محدوده باستانی اون زمان رو درست بکنیم و هم مردمانی که الان اونجاهای ایران زندگی میکنن، چه تو مثلا چه خوزستان، لرستان، مثلا سمت یعنی مناطق جنوب غربی به اصطلاح ایران که ایلامی ها هم بودن، دیدم که اون حس رو میتونه منتقل بکنه اون خالکوبیه. یه سری مقالات هم خوندیم، یعنی اصلا بدون پشتوانه هم البته نبود، که یه جورایی تاییدم میکرد که اینا میتونستن داشته باشن این خالکوبیو و اینو کمک گرفتم برای اینکه اون چهره باستانی تر بشه، باورپذیرتر بشه. میام از این بابت رو چهره همیشه خیلی ما چیز داشتیم. توی کارهایی که کردی من حالا البته سوال احتمالا خیلی سختی باید باشه، یعنی جواب خیلی سختی باید داشته باشه، تاریخ ایران رو چقدر پیوسته می‌بینی؟ یعنی آیا اون چیزی که ما الان داریم در جای مختلف ایران با توجه به این کارهایی که کردی، نمیدونم از لحاظ پوشش رو آدم‌ها رو نگاه کردی، آدمای باستانی رو نگاه کردی، از لحاظ بنا نگاه کردی، از لحاظ پوست، صورت، آیا تاریخ ایران یک تاریخ پیوسته هست که از الان مثلا تو یک قومی رو، یک شهری رو ببینی بتونی این رو به یه نوعی پل بزنی با اون چیزی که در تاریخ باستان ایران کار کردی، یا نه این تاریخ دیگه گسسته شده؟ ببین خیلی جالبه، مثلا خیلی علاقه دارم بگن که نه گسستگی هست و مثلا، ولی ما مخصوصا تو این کار، تو این پروژه یه ساله اینا با حسن هر چی رفتیم جلو، اصلا ببین آدم دهنش جاهایی واقعا باز میمونه، برای اینکه خب تو دیگه داری با خود تاریخ سر و کار داری، اصلا دیگه به فیلم و سریال و نمیدونم پوستر و اینا اصلا کار نداری، داری این به این ریز به ریز همه چی رو تحت نظر داری. مثلا لباس، چه میدونم مثلا اون پوشش کتی که هخامنشی‌ها مینداختن رو دوششون، ببین به طور عجیب غریبی این ادامه داره، اصلا پیوستگیش خیلی اصلا آدم میمونه واقعا، که میدونی مثلا همیشه یه فکرایی دارن که بابا اون موقع مثلا عقب افتاده بودن، مثلا از لحاظ تکنیک دوخت لباس، مثلا چه میدونم مثلا مردم یونانی‌ها رو میبینن، رومی‌ها و مثلا مصری‌ها رو میبینن، میگن بابا یه چیزی دور کمرشون میبستن اینا، یا مثلا رومی‌ها رو ببینن اینا شلوار نبود، شلوار چیز جدیده. ولی ببین میری مثلا 2800 سال پیش اقوام مثلا سکایی که به اصطلاح عموزاده های ایرانی های خب ایرانی ها سکاهای باستان، اینا رو میبینی، همون مادها رو میبینی توی کارهای هخامنشی ها، حجاری ها، میبینی اصلا این لباس انگار یه لباسیه که تو کاملا میتونی اینو تو روستای مثلا حتی الان تو یه سری روستاهای دور افتاده تر مثلا میتونی واقعا ببینی اونو. یعنی کتی که رو دوششه توی حجاری‌های تخت جمشید اگه دقت کنید مادهای کتی روی دوششونه دیگه، فکر کنم بهش هم کندیس میگن. اون کندیس که یه نمونهش هم تقریبا سالم مونده و توی همین انتشارات اصفهان کتابش هم گذاشته شد توی جلد، فکر کنم تو جلد مادهاست هم
و جالبیش چیه؟ برای گورهای سکاییاس، ولی کاملا مشخصی که دوخت ایرانیه، یعنی از همون منشأ پازیریک باستانیه. اون کتو با همون حالت رودوش، با اون آستین آویزون نسبتاً بلند، شما از هخامنشی‌ها میبینی تا میای الان تو مینیاتورای صفوی، مینیاتورای دوره تیموری اسلامی، یه ذره قدیمی ترش مثلا دوره سلجوقی، میبینی این همون مدل وجود داره. و حتی مثلا خودشو وارد چیزم کرده، یعنی اثری که داشته ایران از بابت لباس، از لحاظ پوشش‌های فرهنگی، اینقدر رو اروپا تاثیر گذاشته یا حتی از سمت شرق رو چین تاثیر گذاشته، رو ترک‌ها، واقعا میمونی. یعنی اصلا میگی پیوستگی از چیزی که مردم واقعا تصور میکنن فرای اون اصلا وجود داره. اصلا هیچ چیزی یهویی به وجود نیومده، اصلا دیگه عقلانی نیست، یعنی مثلا عقل من نمیتونه رو تصور بکنه. جالبه من و حسن یه جاهایی یه چیزهای جالب از ما با خودمون کشف میکنیم، مثلا روی زره ها مثلا کار میکردیم، خود حسن یهو گفت آه میلاد نگاه کن، یه زرهی که تو دوره نزدیک مغول اواخر سلجوقی مثلا دوباره اومده رو کار، از یک نوع زرهیه که دقیقاً اینو شما میتونی عینش رو توی مثلا اواسط و اواخر ساسانی ببینی. یعنی یه به اصطلاح یه مکتبیه، انگار مثلا یک رسمیه توی حالت مثلا اون زره های باستانی، یه شاخصه است که اقوام مهاجمی هم که می اومدن تو ایران، اونا سرخم میکردن به این قضیه، یعنی میپذیرفتن، وارد خودشون میکردن، بیشتر از این که بگیم مثلا فقط ایران از اونا تاثیر میگرفته. خیلی این جالبه. جالب. من اینو میدونم که تو متنای یونانیا، ایرانیا رو به قومی که شلوار پاشون بوده میشناختن، به خاطر اینکه اینا مثلا مادها به خاطر اینکه مدت‌های طولانی روی اسب سوار میشدن و خب تصور کن اگه مثلا تو لخت باشی روی اسب بشینی، خب به حال چقدر پوست اذیت میشونی، یعنی شلوار یه چیز کاملا. و بعد اینو من میدونم که حالا رفرنسش رو دقیق یادم نمیاد کجاست، ولی میشنیدم جایی که میگفتن که یونانیا به یه نوعی مسخره میکردن ایرانیا رو، و بعد بعدن که در حقیقت مادها که برای اولین بار در حین اسب سواری تونستن تیر بندازن و تیر اندازی کنن و اینا رو میبینن دیگه، تازه میفهمن که این شلوار قضیهش چیه و کاربردش چیه و اینا. تو گفتی مینیاتور، فکر کنم مینیاتور هم کار کردی، درسته؟ ببین اون کارهایی که توی چیز داری میگی، توی اونا یه سری یادگارهای دوره‌ای از اول کروناه. من اون موقع خدمت، یعنی اولین اسفند 98 که کرونا اعلام شد، من رفتم آموزشی سربازی شانسمون، و بعد به خاطر همون مسائل کرونا آموزشی ذره ما هم سریع ول کردن، گفتن برید خونه هاتون. یه دوره بود خیلی یعنی خیلی همه اعصابا داغون بود، اصلا تو خونه نشسته بودی، تو قرنطینه، دم عیدم بود. من همینجوری به ذهنم رسید، یعنی میگم اون مینیاتوری نیستش که من کشیده باشم، به ذهنم رسید اون موقع از این کارا میکردن که مثلا هنرمندا میومدن اون ایدهشون رو در رابطه با مسائل دوره کرونا و قرنطینه میخواستن نشون بدن. من به ذهنم رسید که مثلا چجوری مردم ایرانی ممکنه تو فرهنگشون اینو بخوان چیز بکنن، مثلا هضم بکنن، و تاکید کنم که مثلا آره واقعا باید تو خونه بشینیم، زیاد خوبه که بیرون نریم و اینا. این به ذهنم رسید. توی یه سری مینیاتورها انجامش دادم و توی یه نقش بارام هخامنشی هم انجامش دادم که مثلا اون بارام حتی مثلا دیگه شاه و دار و دستش هم دیگه نیستن، گذاشتن رفتن توی صحنه نیستن، ترک کردن قضیه رو. البته یه سری هنرمند دیگه هم این کارا رو نسبتا همین مدل انجام دادن، یعنی نمیخوام بگم که یه ایده بود که فقط یونیک تو ذهن من اومد، نه، هنرمندای دیگه هم تو دنیا این کارو کردن.
یعنی در حقیقت آره تاثیر کرونا رو داشتن روی هنر نشون میدادن یا با هنر داشتن تاثیر کرونا رو نشون میدادن؟ اینکه چجور داره همه چی خلوت میشه، یعنی فقدان وجود انسان ها. یعنی انگار یک چیزیه که خب اولین بار بود تو دنیا که همه مردم دنیا از یه چیزی ترسیده بودن و تو خونه مونده بودن. هیچ وقت تو تاریخ دیگه الان هم تکرار نشد واقعا دیگه. امیدوارم خیلی خوب واقعا شرایطی بود. خب ببین یه سوال در مورد AI یکم گفتی تو، به نظرت کار به کجا میرسه در مورد بحث هنر و AI؟ کار مخصوصا هنرهای تصویری و اینها کار به کجا میرسه؟ فکر کردی به این که آیا مثلا 10 سال دیگه آیا کاری که تو داری میکنی آیا اصلا هنوز لازمه یا دیگه نه لازم نیست یا چی میشه؟ ببین با این سرعتی که AI اومد جلو هیچ چیزی دیگه بعید نیست. متاسفانه AI خیلی ضربه زد به هنرمندای مخصوصا دیجیتال پینت، مخصوصا کانسپت آرتیستا. اصلا شما الان دیگه توی میدجرنی یه خط تایپ میکنی و در عرض مثلا 1 دقیقه یهو میتونی مثلا 20 تا 30 تا کانسپت خفن تحویل بگیری. خب بماند که من خودم هیچ وقت بهش گارد ندارم. کلا من همیشه یه ذره کلا ذاتاً هم یه ذره خوشبینم. بعضی ما بهم میگن تو یه ذره زیادی هم خوشبینی. من میگم یعنی دقیقاً اون سایت مثلا که اومد، من تو همه اون چیزای پلتفرم‌های هوش مصنوعی که بود، مثلا اون سایتو که اصلا یهو تو اینستاگرام یه پیجی دیدم اینو داره میگه که آره اسکچ میکشی و بهش میدی و رندر میده، من اینو مثلا فرصت دیدم، یه ابزار دیدم. کما اینکه ازش استفاده هم که کردم استفاده ای نیستش که بگم هدفو به من داد. یعنی به من خروجی که میده اون خروجی نهایی نیست. من اونو فقط به عنوان یکی از متریالایی که حتی میتونم شبیهش رو تو اینترنت هم یه عکس پیدا بکنم، خب یا حتی مثلا خودم بکشم. من به دید ابزار میبینم AI و اصلا نمیشه گذاشت کنار. اصلا یعنی اون یه سیلیه که از رو آدم رد میشه. هنرمندا، اونایی که مخصوصا بیشتر دیجیتال پینت کار میکنن، کانسپت آرتیستن، خیلی بیشتر موضع گرفتن. آدم هم میتونه چیز بکنه، یعنی میتونه حق بده بهشون. خب خیلی مثلا شما 10 سال شاید نشستی تکنیک یاد گرفتی که فیگور بکشی، پینت بکنی، رندر بکنی و اصلا یه چیزی میاد یه تایپ میکنی. ببخشید 1000 تا آدمی که اصلا هنر رو نمیشناختن یه تایپ میکنن، یه چیزی به جلوت میذارن، به اون هنرمند نشون میدن، میگن ببین من اینو تو 1 دقیقه گرفتم، منظورم هم بهتر نشون داد تا چیزی که تو برای من میخواستی بکشی، یه خربالم پول بگیری. ولی اینه دیگه ذات علمه. ترسم منم اینجام هست، اونجایی که به آدم میرسه آدم ترسو داره که میگی ممکنه همین کاری که الان ما میکنیم اون انجام بده. هیچ بعید نیست. برای همین هم هستش که من و مثلا حسن ریاحی خیلی تلاشمون رو گذاشتیم رو هر چه دقیق بودن اون رفرنس تاریخی. یعنی اصلا تخیلی نباشه تا جای ممکن، فانتزی نباشه، حتی تریپ هالیوودی نداشته باشه که مثلا به نظر هالیوود خب میبینه یه تاریخ رو یه جوری میسازه که مردم خوششون بیاد، لزوما اون چیز واقعیت نیستش. ولی هیچ بعید نیست هوش مصنوعی وارد اون قسمت بشه، ولی حس میکنم هنوز خیلی جا داره که به اون حد برسه. یعنی به این که شما دقیقاً براش اون خط و ربط مثلا دوره ساسانی رو مشخص بکنی و اون عیناً یه چیز ساسانی رو بده. خب ببین همین من واقعیت اینه که خوشبختانه من خیلی از کار و در حقیقت دنیای فعالیتم خیلی سال طولانی نبود. یعنی من امیدوارم که نخوام با اون بخش بعد AI درگیر بشم. ولی چیزی که در مورد AI من رو نگران میکنه اینه که AI مخصوصا الان اگه مثلا همینطور که شما داریم میگیم مثلا بهش بگی که آقا مثلا من یه کاخ ساسانی میخوام، برات یه چیزی تولید میکنه که مثلا حتی در خوشبینانه ترین حالت 50% هم ساسانی باشه که نیست متاسفانه. حالا فرض میگیریم که باشه، اون 50% که
ساسانی نیست هم جزء این داکیومنت، جزء این در حقیقت خروجی میاد بیرون. و حالا من متاسفانه هیچ سواد درستی ندارم در زمینه AI، ولی فکر میکنم در دراز مدت این 50% غلطی که وجود داره در این خروجی خودش بعداً میشه ورودی AI های نسل‌های آتی برای تولید خروجی های بعدی. یعنی شما داری انگار که یک آبی رو داری میخوای مصرف بکنی، این آب 50%ش آلوده است، هرچی که این آب پایین تر میره در رود یا در اون نهری که توش جریان داره، این میزان آلودگیه با بیس آب تمیز شما هی بیشتر و بیشتر تلفیق میشه و بله. با این سطح و با این شکلی که داره پیش میره و احتمالاً اگر خب خیلی از کسایی که تو داریم میگی زحمت کشیدن، علم قضیه رو دارن، آشنایی دارن با مسائل تاریخی، با این چیزا، و اینا اگر نباشن که در هر خروجی بگن آقا ببین این اصلا این نبوده ها، یا مثلا این المانی که الان این ساختمون، مثلا این نوع تاق یا این نوع چیز اصلا جزو بنای دوران ساسانی نبوده. اگه این گروه نباشن که خب هی کمتر و کمتر هم میشه دیگه، بخاطر اینکه هوش مصنوعی به جای یه سری از این آدما رو میگیره. اون وقت دیگه در مثلا میشه پیش بینی کرد که 20 سال آینده اگر تو کار آدم‌ها رو از بحث تاریخ بکشی بیرون و همه متوسل به AI بشن که احتمالاً اینطور خواهند شد، اون چیزی که اونها بهش میگن تاریخ و به صورت تاریخ بهش نگاه میکنن، چه بنا، چه شخصیت، چه لباس، دیگه احتمالاً خیلی ربطی با واقعیتی که بوده و این که مثلا یه باستانشناسی رفته دنبالش گشته، یه آدم طراحی مثل شما اومده مثلا خونده، با یه آقای به نام آقای ریاحی نشستید بحث کردید نه اینجا این شکلی باید باشه، یه اینا که نیستش که دیگه. میدونید چی میگم؟ و این ایرادی که من به نظرم میاد اینه که این، حالا اگه بخوام کلمه چیزش رو استفاده کنم، این اراجیفی که AI درست میکنه در حال حاضر که در کنار در حقیقت اون کارهای خوبش میده بیرون، این اراجیف هم جزو داده های خود AI در نسل آتی خواهد شد و این به نظر من یه چیز خیلی خطرناکه و نمیدونم چی میشه، نمیدونم چی جوری میشه جلوشو گرفت. ببین امیر جان درست میگی، فقط میگم اون بخش خوشبین من چی میگه ولی کسی این وسط به اصطلاح اون نیت و اون تلاش کسایی که واقعا به تاریخ علاقه دارن، مثلا دوست دارن تصویرگریشو بکنن با استناد تاریخی، ولی کسی جلو اونا رو نگرفته. میدونی؟ یعنی من میگم به عنوان ابزار اگه ببینی هوش مصنوعی رو خیلی کمک میکنه، کما اینکه الان تو همین 1 سال اصلا تو روند پیدا کردن اطلاعات، گردآوری اطلاعات ما اصلا واقعا یه انقلاب شد. ما اون اوایل که انجام میدادیم، مثلا حسن شاید مجبور بود که PDF ها رو بخونه خودش، بعد PDF ها خارجی بود، انگلیسی بود، اصلا باید ترجمه میکرد کنار کار اصلیش. ولی الان توی همین چند ماهه این موتورهای جستجو اینقدر دقیق شدن، مثلا توی جمنای برای به اصطلاح اندروید گوگل، ببین تو خیلی براش دیپ سرچ میذاری، میگی که به من در مورد مثلا رنگی هایی که توی بناهای باستانی ایران بوده تو دوره ساسانی و یه تحقیق جامع به من بده. ببین اون کاملا یه تحقیقی در جلوی تو میذاره، یعنی کاری که شاید بخوام من انجام بدم یا مثلا یکی مثل حسن ریاحی انجام بده یا هر کس دیگه ای، باید مثلا شاید 1 ماه 2 ماه وقت بذاره بره کتابخونه هایی که اصلا شاید پیدا نشه اون مقاله ها. ولی اون میاد و دقیقاً با رفرنس میگه، یعنی هر خطی هم که نوشته رفرنسش رو گذاشته و میگه آره. یعنی اتفاقا یکی از دوستانم که این کارو انجام میده با سازی‌ها، فکر کنم ایشون هم بشناسی، حسن مزارعی رو فکر کنم ایشون هم بشناسی، یه جوونی هم ذوق‌آوری خوبی داره توی همین بازسازی‌های تاریخی معماری. یعنی
مثلا یه بار در مورد رنگامیزی داشتیم ساختمونا با هم صحبت می‌کردیم، من خیلی فوری رفتم توی جمینای اینو چیز کردم و براش اون مقاله رو فرستادم. خب حالا اونم میدونستش که چه رنگایی هست، ولی خب این خیلی قضیه دقیق‌تر شد که مثلا تو فلان جا تو بیشاپور مثلا این رنگ ها دیده شد، مثلا توی فلان جا پیدا شد. اینا رو خیلی شست و رفته میذاره جلوی آدم. یه شیش برمیگره به این که اون هنرمندی تاریخ دوست یا اون انتشاراتی که دارن در مورد تاریخ کار میکنن، مثلا مثل انتشارات سایانه هر جای دیگه تو خارج هستن، اینا خب لزوما نباید بگیم راحت قافیه رو میبازن. یعنی اینا دوست ندارن اون بچه علمیشون زیر سوال بره، میتونن از همون هوش مصنوعی کمک بگیرن اطلاعات رو و بدن به یه هنرمندی که باشه یکی از ابزارات هوش مصنوعی تصویرساز باشه، ولی من میخوام عیناً بر اساس چیزی که توی مقالات هست، توی یافته‌های باستانشناسی هست، آثاری که مونده موضعی، بر اون اساس به من کارو تحویل بدی. کار تخیلی هوش مصنوعی ندی. به نظر من میاد احتمال قطع به یقین قوانین براش گذاشته میشه. یعنی یه قوانینی حتی تو خود اون خارج قطعاً اونا زودتر هم به این فکر میکنن که تو یه سری حوزه حالا مثلا هنری و کانسپت و مثلا کارهای فانتزی و فیلم و انیمیشن اوکی هیچ ایرادی نداره، ولی تو یه جاهایی که میخواد پای علم وسط باشه قطعاً ممکنه که یک فیلترهایی بذارن که آقا مثلا نشانگر AI داره ها، این کار AIه، مثلا نمیتونه منبع اینو تایید بکنه که این واقعا درسته یا نه. اگه میخوای کار یونان باستانی درست رو واقعا ببینی، مثلا فلان هنرمند فلان انتشارات اون کمپانی انجامش بده. درست. نه درست. من البته اون حرفی که مثلا بیشتر در مورد تصویر سازی بود، ولی در مورد گردآوری مطلب واقعا درست میگی، چون من خودم همین الان در حقیقت به طور روزانه واقعا چندین بار از مثلا هم جمینای هم کوپایلت اینا هی میپرسم که مثلا راجع به فلان چیز چی میدونی، راجع به فلان چیز چی میدونی، ولی از لحاظ تصویرسازی مثلا یادم نمیاد چه بنایی رو من سرچ کردم توی کوپایلت که مال مایکروسافته، سرچ کردم که مثلا این راجع به این بنا چی میدونی، بعد برای من توضیح داد که این یک بنای مثلا گردی بوده، مثلا این تعداد ستون داشته، به نظر میرسه که مثلا این از این جنس شده. بعد نوشتم که خاله تصویر بر اساس این بساز برام یه بنای مربع شکلی برام درست کرد که این ستون نداشت. و این یکم واقعیت نگران کننده است. ولی درست میگی. به حال من البته مثال خیلی جالبی نباشه، ولی من یادم زمانی که فرش ماشینی اومد همه، خب من اون موقع مثلا میشناختم کسانی که داشتن از طریق فرش بافی زندگی میکردن و اینا، همه خب خیلی از اون کارگاه بسته شد، خیلی چیز شد، ولی فرش دستی همچنان هنوزم که هنوزه ارزش خودشو داره، پیدا میشه. باید اون آدمی باشه که بخواید فرش دستی تو خونت استفاده بکنید. درست میرم جون. خیلی واقعا دمت گرم، خیلی لذت بردم. حالا آخرش بگو کی هستی، خودتو معرفی کن. من اسم و رسممو بگم. میلاد منصورفرم، من ساکن تهرانم و 34 ساله و دیگه اینکه رشته‌م هم رشته اصلی معماریه. علاقه و یه نیمچه استعدادی توی نقاشی داشتم از بچگی، ادامه‌ش هم دادم تا یه حدی. کمیک استریپ هم دوست داشتم، یه مدتی کمیک استریپ انجام میدادم مثلا 10 سال پیش اینا، ولی هرچی اومد دیگه کم کم وارد این چیز شدم. یعنی به عنوان کار کنار کار اصلیم که همون معماری و مهندسی و ایناست، بیشتر فوکوسم اومده همین سمت بازسازی دقیق تاریخیه تو همین چند سال اخیر، و هرچی میگذرم بیشتر از فضای تخیلی کشیدن و کانسپتی در میام. یعنی روم تاثیر گذاشته فکر کنم کارهای دور جای اخیرم اینطوریا. و اینکه این وسط یه چیزی بگم، حالا توی این گفتگوهای من هی صحبت کردم، واقعا خواستم اینجا بگم که خودتو واقعا من یکی از کسایی میدونم که
اصلا این حجم و این دقت که توی کارهای تاریخی شما داری من واقعا میگم ندیدم. کسی دستنها واقعا، یعنی ماشاءالله. و برای همینه همیشه هم یعنی واکنش دادم به کاراتو. اصلا میگم یعنی انگار یه استعدادی که یهو اصلا توی این 1-2 ساله چیز شدی. اگه راستش رو بخوام بگم که نه استعدادی وجود داره، نه، فقط از سر استیصال یه کاری رو من شروع کردم، به خاطر هم که میگی مثلا توی شرایط خاصی هست آدم و اینا احساس میکنه که نیاز داره که یه تغییر اساسی توی اتفاقات روزمره‌اش ایجاد بکنه. این کار رو من شروع کردم و اولش گفتم آدم عجیبی هستی، به خاطر اینکه من احساس میکنم که خب آدمای آنلاین من زیاد دیدم، چه تو اینستاگرام چه جای دیگه، تو یکی از معدود آدمایی هستی که خیلی خیلی به اون چیزی که فکر میکنی جذابه بها میدی و اگر این اخلاقت رو از امثال آقای نوزادیان و آقای کشاورز یاد گرفتی، واقعا میتونم بگم که خیلی خیلی شبیه شدی، چون واقعا این دوتا هم همینطوری. یعنی خودت مثلا هیچ وقت، حالا من از آقای نوزادیان خیلی کمکی نخواستم، ولی از میثم کشاورز هر موقع که هر چیزی خواستم واقعا 24 ساعت نگذشت، چون حالا من نمیدونم چه جور آدمیه، خیلی مشتاقم زودتر باهاش صحبت بکنم تا بفهمم چه جور آدمیه، ولی قطعا باید خیلی آدم باشه که سر شلوغ و هزاران پروژه و نمیدونم، ولی باز هم در عین حال مثلا دریغ نمیکنه و تو خودت یکی از همین آدما هستی و اینجور آدما کمن و خیلی آدم باید قدرش رو بدونه. من تو کار خودم واقعیت اینه که یکی از اولین کسایی که بهم دلگرمی داد و فکر کردم که این کاری که دارم میکنم احتمالاً برای دیگران هم جذاب باشه خود تو بودی. یکیش هم هربرت عزیزه که اونم خیلی دوست دارم باهاش بتونم زودتر صحبت بکنم. اینا آدمایی هستن که یعنی شما امثال شما آدمایی هستید که باعث میشید آدم اون چیزی که در درونش وجود نداره هم روش اعتماد به نفس پیدا بکنه و کارش رو ادامه بده و خیلی واقعا الان دوست دارم ازت تشکر کنم، با اینکه بارها قبلا بهت گفتم، باران بهت گفتم خیلی دمت گرم و مدیونتم و امیدوارم که همینجوری همیشه شفاف و خوب و با مرام بمونی و کارهای بهتر و بیشتری هم با هم دیگه بتونیم بکنیم. قربونه. فقط یه چیزی رو فقط بگم، این که از جزء کسایی که توی این کارهای بازسازی تاریخی رو انجام میدن آقای محمد پورم، من واقعا اسم ببرم تیمشون که اونا هم بناهای تاریخی رو خیلی، یعنی توی 1-2 سال خیلی کارهای با ارزشی انجام دادن. چون آقای اسم بردیم گفتم از قلم نیفته. خیلی نه ایشون هم من ازش قول گرفتم قراره که به زودی باهاش صحبت بکنم و خیلی واقعا من خودم خیلی برام عجیبه که یه شب قبل از خواب داشتم به فکر کردم که من خیلی آدم بدشانسیم به خاطر اینکه توی یک شرایطی قرار دارم الان که دوست دارم این مدل حرف زدن رو و راجع به این موضوعات زیاد داشته باشم در طول روز، در طول هفته، ولی متاسفانه به تناسب شکل زندگیم و در اتفاقات محرومم از این قضیه. و بعد این مدل حرفا هم حرفایی نیست که حالا من نمیدونم شما تو مثلا مهمونیات، ولی مثلا تو مهمونی هم نمیشه شما یک ساعت مثل الان عمیق بشینی راجع به یک موضوعی که بهش علاقه داری و میدونی اون طرف توش خبره است، وقتی این کارا نیست معمولا. به خاطر همین یه شب داشتم فکر گفتم من چقدر حیف که مثلا من ندارم این شرایط. بعدش هم فکر خب این همه آدم دور و برت هست، چرا نمیری با اینا صحبت بکنی؟ و بعد به نظر میاد که این داستان رو در حقیقت به این شکل شروع بکنم و اولیش هم خودتی و خیلی خوشحالم که بتونم این کار رو با این آدمای دیگه پیش ببرم و هم خودم خیلی باز دوباره خیلی خودخواهانه خودم خیلی دوست دارم حال بکنم با این حرف زدن رو یاد بگیرم. همین که اگر احیانا کسی دوست داشت این، چون بعضا احتمالا به خودتون هم خیلی ها پیغام دادن که آقا از کجا شروع کردی، با چه افزاری کار میکنی، چجوری من شروع بکنم و اینا، بالاخره شاید اینم به دردیه که خود رو استفاده کرد ازش. خیلی مخلصم، دمتم گرم، خواهش شبتم میکنم. خوش.
عزیزی شبت بخیر. تشکر میکنم. شاکرم. قربانت برم. خداحافظ.